صبح روز 26 دی ماه 1357 آخرین لحظات حضور شاه و فرح در ایران بود. آنها شاهد چه چیزهایی بودند و چه اتفاقاتی افتاد؟ روز سردی بود و باد می‌وزید. 10 روزی بود که شاه تصمیم قطعی برای خروج از ایران گرفته بود. شهبانو در کتاب کهندیارا به این موضوع اشاره کرده و نوشته اعلیحضرت گفتند مایلم خروج ما از کشور اینطور اعلام شود که ما برای چند هفته‌ای استراحت به خارج از کشور سفر می‌کنیم. از روزی که بنا به رفتن شد، شهبانو شروع به جمع کردن خاطرات و یادگاری‌ها و آلبوم خانوادگی کرده بود. ملکه نوشتند در ترس و امید و کلنجار بودم. در کابوس‌هایم تظاهر کنندگان خشمگینی رو می‌دیدم که به داخل کاخ ریختن و گنجه‌ها و کشوها رو باز می‌کنن. برای همین به هیچ وجه نمی‌خواستم که اونا فکر کنن ما اموال رو بردیم و برای همیشه ایران رو ترک کردیم. لباس‌های ایرانی رو از قصد به یادگار گذاشتم بماند. دوست داشتم قسمتی از وجودم در کاخ باقی بماند. قبل از خروج شاه و ملکه، فرزندانشون زودتر خاک ایران را ترک کرده بودند. فرهناز بزرگترین دختر آنها 1 ماه قبل پیش ولیعهد که در آمریکا مشغول تحصیل بود رفته بود. علیرضا و لیلا هم روز 25 دی ماه، یعنی 1 روز قبل از خروج پدر و مادر، با سرپرستی مادر بزرگ خود خانم فریده قطبی عازم آمریکا شدند. آخرین حضور شاه و شهبانو در ایران را آخرین سفیر آمریکا اینطور توصیف کرده: در آخرین دیدارم در نیاوران دست شاه را به گرمی فشردم. هم من میدونستم و هم خودش میدونست که بازگشتی در کار نیست. اما هر دو وانمود میکردیم که اوضاع بهتر میشه و ایشون برای سفری کوتاه میرن. شهبانو تصمیم گرفت برای فرزندانش یادگاری‌هایی از اتاق خواب شخصیشون برداره. فرهناز که 1 ماه قبل از ایران میرفت اصلاً نمیدونست که ممکنه هرگز برنگرده. ملکه در تماس تلفنی از فرهناز پرسید اگه یادگاری از اتاقت میخوای بگو برات بیارم. فرهناز پوستر ستار و تیم ملی فوتبال رو درخواست کرد. آن شب آنقدر شلوغ بود که فرصت نشد تا به کاخ برم و وسایل شخصی رضا از جمله لباسای کودکیش و نواری که از نخستین کلماتی که به زبون آورده بود و بردارم. خبرنگار BBC در تهران اون روز رو آفتابی اما بسیار سرد توصیف کرد. فرح در توصیف آن صبح گفت من و پادشاه صبحانه را برخلاف همیشه جدا از هم صرف کردیم. پادشاه از صبح زود در دفتر کارشون در کاخ جهان‌نما بودند. چند قرار ملاقات مهم داشتند و به فکر دیگری حتی جمع کردن وسایل شخصیشون نبودند. در نیاوران کسانی که در کاخ کار می‌کردند با گریه اصرار داشتند که ما ایران رو ترک نکنیم. من مدام به همه دلداری می‌دادم که اوضاع اینطور نمیمونه. ما دوباره برمیگردیم. سعی کردم غصه و ناراحتی که تمام وجودم رو فرا گرفته بود بروز ندم. سرانجام وقت رفتن رسیده بود و همه روی پله‌ها جمع بودند. چهره‌های مضطرب و نگران بعضی از اونا هنوز در خاطرم هست. شاه و ملکه با 2 هلیکوپتر جدا به فرودگاه مهرآباد رفتند. ملکه فرودگاه را خالی از جوش و خروش دید و گفتند همسرم نگران و ناراحت ایستاده بود و با چند نفر از دوستان وفادارش صحبت می‌کرد. ایشون که همیشه بر احساساتش تسلط داشت، اشک در چشمانش حلقه زده بود. به خبرنگاران خارجی اجازه ورود به فرودگاه مهرآباد داده نشد. اما چندین خبرنگار داخلی در مهرآباد حضور داشتند و پرسش و پاسخ کوتاهی با شاه و شهبانو داشتند. شاه مردم را به حفظ آرامش دعوت کرد و ملکه در گفتگو با رادیو تهران گفت تاریخ ایران فراز و نشیب‌های زیادی رو به خود دیده و بارها مورد تهاجم قرار گرفته، اما ایران ما از پس این مشکلات همیشه سربلند بیرون میاد. بالاخره شاپور بختیار به فرودگاه آمد و به بدرقه محمدرضا شاه
و شهبانو در دقایق پایانی رسید. در تصاویر جنجالی خبرگزاری فرانسه، شاپور بختیار پشت سر شاه و در چند قدمی پله‌های هواپیما گریه می‌کرد. ارتشباغ عباس قره‌باغی، آخرین رئیس ستاد ارتشداران، بعد از اینکه شاه و شهبانو به داخل هواپیمایی که مخصوص خانواده سلطنتی بود سوار شدند، ایشون هم برای لحظاتی وارد این هواپیما شدند. او در گفتگو با BBC آخرین دیدار کوتاهش با شاه ایران را اینطور توصیف کرد: شاهنشاه توصیه کردند که راه حل اوضاع مملکت سیاسی است و مواظب باشید مبادا فرماندهان دیوانگی کنند. داخل هواپیما برای ایشون آرزوی سلامتی کردم و دستش را فشردم و از هواپیما با ناراحتی بیرون آمدم. هواپیما را تا بیرون از مرزهای ایران خود شاه خلبانی کرد و سفری را آغاز کرد که به کشور مصر بود و بازگشتی در کار آنها نبود. ایشون در طول زندگیشون 4 کتاب درباره زندگی خودشون و کشور ایران نوشتن که آخرین آن کتاب‌ها چند روز قبل از فوتشون به پایان رسید. شاه ایران در 5 مرداد 59 زمانی که فقط 61 ساله بودند در اثر سرطان غدد لنفاوی در کشور مصر دار فانی را ودا گفت و در مسجد الرفاعی به خاک سپرده شد. ممنونم که تا انتهای این ویدیو منو همراهی کردید.